سلام دوستان، به باغ هنر خوش اومدید. توی این ویدیو قراره که بافتن یک مدل بوکمارک عروسکی رو با هم دیگه تمرین کنیم که همونطور که توی تصویر مشخص هستش بوکمارک موش هستش. فقط یه نکته رو من قبل از شروع توضیح بدم و اون این که وقتی که ما بوکمارک میبافیم، حالا صرف نظر از این که قسمت عروسکی شبیه چه موجودی هستش، ما میتونیم دورش رو ببینید به همین طریق در اصل آزاد باز رها بکنیم یا اینکه دورش رو دور بافی انجام بدیم که من توی این ویدیو در مورد هر دوتاش توضیح دادم. و یادآوری میکنم که بوکمارک قورباغه رو هم قبلا توی کانال آموزش دادم، در صورت تمایل میتونید تماشا بکنیدش. دوستان، برای شروع این کار از این قسمت پوزه عروسک قرار هستش که شروع بکنم. میام رنگ مورد نظرم رو انتخاب میکنم، یه دونه حلقه جادویی میزنم. حلقه رو که فیکس کردم از یه دیگه نخ به عنوان نشانه گذار استفاده میکنم یا حالا یه مارکر و بعدش میام 6 تا دونه پایه کوتاه میبافم. این نخ ابتدایی کارم رو میکشم که بافتم فیکس بشه و بعد میام ببینید قسمتی که نخ نشانم هست قلاب رو میبرم داخل و یه بست میزنم. دوستان حداقل توی دو سرج اول حتما انتهای بافتتون یه بست بزنید برای اینکه موقع تعویض رنگ بافت قشنگتری داشته باشیم. خب حالا میخوام رج دوم رو ببافم. یه دونه زنجیره میزنم، مارکر رو میذارم و از همین جایی که هستم شروع میکنم به بافتن. ببینید همین جایی که نخ نشانه هست پایه اول رو میزنم. گندمی بعدی پایه افزایشی میزنم، یعنی که 2 تا پایه میبافم. گندمی بعدی 1 پایه، باز بعدی 2 تا پایه، بعدی 1 پایه و بعدترش 2 تا پایه. خب من اینجا تعداد پایه هام رسید به 9 تا پایه. ببینید اینجا یه گندمی کوچیک هستش، من نیازی نیست روش بافتی انجام بدم برای اینکه من توی رج قبلی وقتی که بست زدم این گندمی به وجود اومده. دوستان اینجا بافتی احتیاج نداریم، مهم اینه که توی رج دوم تعداد پایه های من بشه 9 تا پایه و بعدش قلاب رو میبرم قسمتی که نخ نشانه هست، نخ میگیرم، بست میزنم. میخوام رج سوم رو شروع کنم. یه دونه زنجیره میزنم، مارکر رو میذارم و بعد دوباره این 9 تا پایه رو میخوام بکنم 6 تا پایه. پس از همین جایی که نخ نشانه هست شروع میکنم، 1 پایه میبافم. حالا 2 تا پایه بعدی رو با هم یکی میکنم، یعنی اینکه پایه کاهشی میبافم. ببینید 2 تا نخ داره هر گندمی، قلاب رو میبرم زیر نخ اول گندمی و از گندمی بعدی هم باز ببینید همین نخ رو میگیرم. این 2 تا رو با هم میبافم. پس من اینجا 1 پایه کاهشی بافتم، بعدی رو 1 پایه تکی میبافم و 2 تای بعدی رو کاهشی. یک بار دیگه هم این کار رو تکرار بکنم، رسیدم به انتهای رج. ببینید باز هم با این گندمی انتهایی هیچ کاری ندارم. تعداد پایه هم که شد 6 تا، اول و آخر رجم رو قراره به هم دیگه متصل بکنم. اما چون که من میخوام اینجا رنگ کارم رو عوض بکنم، از اینجا به بعد بافت رو با رنگ جدید ادامه میدم. خب قرار هستش که من بست پایانی این رج رو با رنگ جدید بزنم. ببینید قلاب رو بردم داخل قسمتی که نخ نشانه هست، این رنگ جدید رو میگیرم و بست پایانی رو میزنم. حالا قراره که توی رج جدید باز تعداد پایه هم رو برسونم به 9 تا پایه. پس 1 زنجیره میزنم، نخ نشانم رو هم میذارم. حالا یک مقداری منطقه چند تا پایه ما باید این 2 تا نخ رو لای بافت پنهان کنیم دیگه. این قسمت رو دقت داشته باشید و برای اینکه اینجا بین بافتتون فاصله نیفته، این رنگ ببینید قبلی رو، این رنگ اول رو یه مقدار بکشید که بافتتون منسجم بشه. خب از همین جایی که نخ نشانه هست بافتم رو شروع میکنم. پایه اول رو تکی میبافم، پایه دوم رو افزایشی، یعنی که 2 تا پایه توی یک بخش میزنم. باز بعدی رو تکی میبافم و بعدی رو افزایشی.
و دوباره عین این کار رو تکرار میکنم، یعنی یک پایه تکی و یک پایه افزایشی. باز به این گندمی کوچولو که اینجا هستش و به خاطر بست به وجود اومده کاری ندارم. قلاب رو میبرم قسمتی که نخ نشانه هست، دیگه بست نمیزنم. از اینجا به بعد بافت من به صورت گرد بافی دورانی یا همون بافت حلزونی ادامه پیدا میکنه. خب رج بعدی رو میخوام ببافم که میشه رج 5. توی این رج تعداد پایه های من باید برسه به 12 تا پایه. 9 تا پایه داشتم، میشه 12 تا. پس از همینجا شروع میکنم پایه اول رو بافتن. ببینید اول نخ نشانه رو میذارم و بعد پایه اول رو میبافم تکی، پایه دوم هم تکی بافته میشه، پایه سوم رو افزایشی میبافم. ببینید 1 و 2. باز هم یک پایه تکی میبافم، دومی رو هم تکی میبافم، پایه سوم رو افزایشی. یک بار دیگه هم این کار رو انجام میدم. پایه اول تکی، پایه دوم هم تکی و پایه آخر رو افزایشی میبافم. خب دوستان، من این نخهای اضافی رو بچینم و مرتبش کنم، بیام بقیه کار رو توضیح بدم. خب من ابتدای رج 6 هستم. توی این رج قرار تعداد پایه هام رو برسونم به 15 تا پایه. ببینید من میام مارکر رو میذارم، از همین جایی که مارکر هست شروع به بافت میکنم. پایه اول رو تکی میبافم، پایه دوم تکی، پایه سوم هم تکی، ولی پایه چهارم رو افزایشی میبافم. 1 و 2. باز هم میام عین این کار رو تکرار میکنم. پایه اول، دوم و سوم تکی بافته میشه، پایه بعدی افزایشی و یک بار دیگه تکرار. اولی، دومی و سومی، پایه آخر افزایشی بافته میشه. خب تعداد پایه های من انتهای رج 6 شده 15 تا پایه. برای بافتن رج بعدی که میشه رج 7، دوستان این بار لازمه که من توی طول این رجم فقط 2 تا دونه پایه اضافه بکنم. پس میام چیکار میکنم؟ پایه اول، دوم، سوم، چهارم، پنجم و ششم رو تکی میبافم، پایه بعدی رو افزایشی میزنم و این کار رو تکرار میکنم. ببینید 1، 2، 3، 4، 5 و 6. پایه بعدی رو افزایشی میزنم. خب ببینید من رسیدم به انتهای بافت. یک دونه اینجا پایه برای من باقی مونده. دوستان اون رو هم تکی میبافم. تعداد پایه های من شد 17 تا. حالا برای رج های بعد هم همین قاعده رو رعایت میکنم. یعنی اینکه برای رج 8 من میام 7 تا دونه پایه تکی میبافم و بعد یک پایه افزایشی، باز هم 7 تا تکی میزنم، یک پایه افزایشی و اون یک دونه پایه ای رو که آخر این رج باقی میمونه باز هم به صورت تکی میبافم. برای رج بعدش که میشه رج 9 میام 8 تا پایه تکی میزنم، یه افزایشی. برای رج بعدش که میشه رج 10 من میام 9 تا پایه تکی میزنم و یک پایه افزایشی. انتهای رج 10 من باید 23 تا پایه روی بافتم داشته باشم. دوستان اگر باز هم هر کجای این توضیحی که من دادم سوالی بود میتونید کامنت کنید. خب دوستان انتهای رج 10 تعداد پایه های من رسیده به 23 تا پایه و حالا میخوام که رج 11 رو شروع کنم. از اینجا به بعد کار ساده بافی شروع میشه، یعنی اینکه روی هر کدوم از پایه ها بدون کم یا زیاد کردن فقط یک دونه پایه میبافم. دوستان تازه کار دقت بکنید پایه هاتون رو بشمرید که حالا بعد بافتن چند رج نیازی به شکافتن بافتتون نباشه. پس من رج 11 ساده بافی انجام میدم، همون 23 تا پایه رو میبافم. بعد رج 12 رو ساده بافی میکنم، رج 13، رج 14 و رج 15. 5 رج این ساده بافی تکرار میشه.
ابتدای رنج 16 هم هستم. دوستان این بار میام 6 تا دونه پایه تکی می بافم. و بعدش یک پایه کاهشی می بافم، یعنی 2 تا پایه بعدی رو با هم دیگه یکی می کنم. توضیحش رو هم که قبلا دادم. فقط دوستانی که کم کار بافت انجام دادین، اینجا ناخناتون رو بذارید روی پایه بعد از این پایه های کاهشی که به اشتباه این پایه ها رو دوباره نبافید، تعداد پایه هاتون به هم بریزه. خب بازم میام 1 2 3 4 5 و 6 و یک پایه کاهشی. این بار میام 1 2 3 4 و 5 پایه رو که بافتم 2 تا پایه آخر رو با هم یکی میکنم. خب تعداد پایه های من توی این رنج پس 3 تا کم شد. حالا میام این 20 تا پایه رو میخوام این بار 4 تا کم کنم که تعداد پایه های من برسه به 16 تا پایه. میام برای رنج جدید 1 2 و 3 تا پایه تکی می بافم و 2 پایه بعدی رو با هم یکی میکنم و عین این بافت رو 3 بار دیگه هم تکرار میکنم. 3 تا تکی، 1 دونه کاهشی و میرسم به پایان رنج 17. خب انتهای رنج 17 هم بافت من به این شکل در اومده. من اومدم داخل سر عروسکم رو با الیاف پر کردم و بعد میام 2 سر بافتم رو به هم دیگه متصل میکنم. یک در از گندمی از این بافت میگیرم، 1 گندمی از بافت پشتی. فقط دقت بکنید که الیاف خیلی لای این بخش باقی نمونه. 2 تا پایه بافتم، 5 تا پایه دیگه هم قاعدتا باید اینجا ببافم. 3 4 5 6 و 7. خب 2 سر کار من به هم دیگه متصل شد. حالا از اینجا به بعد بافت رو به صورت رفت و برگشتی باید انجام بدم. 1 دونه زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم. ببینید همین جایی که هستم این قسمت میام 2 تا پایه میبافم، چون میخوام این قسمت بافت و انتهای بافتم پایه اضافه بکنم. پس ببینید اینجا پایه افزایشی زدم و بعد میام بقیه پایه ها رو تکی میبافم. 1 2 3 4 و 5 پایه آخر رو باز افزایشی میبافم. تعداد پایه های من شد الان 9 تا پایه. 1 زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم. دوباره ابتدا و انتهای بافتم قرار پایه اضافه بکنم. 1 و 2 ببینید اینجا و بعد میام 7 تا پایه رو تکی میبافم. و پایه آخر رو افزایشی 1 و 2. خب تعداد پایه های من از اینجا به بعد دیگه نیازی به افزایش نداره، اما برای بافتن دست من میتونم 2 جور کار بکنم. ببینید اینجا من میتونم مثل این بافت شروع کنم به بافتن دست و بعد 1 رنج ببافم، برگشتم دست بعدی رو هم ببافم، یا اینکه مثل این کار بافتم رو انجام بدم، یعنی این قسمت بدنه رو ببافم بدون اینکه دست یا پایی بافته شه. وقتی که داشتم کارو دورگیری میکردم دست و پا رو ببافم. خودم فکر میکنم که این بافت منسجم تری هستش، اما شما میتونید این کار رو هم انجام بدید. حالا من دست رو اینجا توضیح میدم. ببینید برای بافتنش 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 تا زنجیره میزنم. اجازه بدید رنگ متضاد رو بیارم. خب من اینجا 12 تا با رنگ اول زنجیره زده بودم. حالا میام ببینید این نخ جدید رو متصل میکنم. 6 تا هم با رنگ جدید زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 و 6. با زنجیره اول کاری ندارم. از زنجیره دوم شروع به بافت میکنم. 1 دونه پایه کوتاه میبافم و روی 4 زنجیره بعدی فقط بست میزنم. این یکیش،
2 3 و 4. باز هم میام 1 2 3 2 3 و 4 5 6. 6 تا زنجیره میزنم. با اولی کاری ندارم. روی دومی یک پایه کوتاه و روی بقیه بست. بعد از زدن 4 تا بست، ببینید بافتم به این شکل در اومده. حالا من 2 تا رو بافتم، 2 تای دیگه هم عین این کار انجام میدم و بعد میام بقیه کار رو توضیح میدم. خب ببینید بافت من به این شکل در اومده. حالا من میام برای اینکه بافت منسجم تری داشته باشم، از هر کدوم این رشته هایی که اینجا بافتم یک دونه نخ در میارم. این 4 تا نخ رو با هم یک میکنم و به ابتدای بافتم متصل میکنم با یه بست. ببینید یک همچین بافتی به من میده. حالا میام این نخ رو، نخ اولم رو میکشم که ببینید بافت اینجا جمع شه و بقیه بافت رو انجام میدم. دیگه نخهای اضافی هم خودتون بهتر میدونید و تمیز کنید. خب روی هر کدوم از پایه هایی که اینجا دارم یه پایه کوتاه میبافم. روی هر کدوم از زنجیره هایی که اینجا دارم یک پایه کوتاه میبافم تا برسم به بافت اصلی. خب ببینید حالا میام روی بقیه پایه هایی که روی بافت اصلیم دارم پایه کوتاه هم رو ادامه میدم. تعداد پایه هاتون رو بشمارید. اینجا دیگه نیازی به افزایش پایه نیستش. حواستون باشه که به اشتباه پایه هاتون رو کم هم نکنید. وقتی هم که برسم به این سمت کار میام شروع میکنم به زنجیره زدن و عین این بافت رو اینجا انجام میدم و بقیه بافت دیگه به صورت رفت و برگشتی انجام میشه تا اندازه‌ای که شما میخواید بلندی کارتون باشه. من این کار رو عین این توضیحی که دادم بافتم، اما برای کار جدیدم تصمیم گرفتم که ببینید دست ها رو موقعی که این قسمت دور بافی رو انجام میدم ببافم. شما هر طور که دوست داشتید میتونید عمل کنید و اینکه خب یک مقداری من باید این بافت رو ادامه بدم بعد بیام کار توضیح بدم.